اگه مشکل ریه و تنگی نفس داری، یه راهکار بهت میدم تا برای همیشه از شرش خلاص شی. برو عطاری و یه شیشه عرق بید و یه شیشه عرق چنار تهیه کن. هر روز صبح به اندازه 1 استکان از هر دو ترکیب کن و بعد از صبحونت میل کن. این ترکیب خلط پشت حلقت رو از بین میبره، ریه هاتو پاکسازی میکنه و راه تنفست رو باز میکنه و حتی سرفه هات هم قطع میکنه. اگه این پست رو دوست داشتی، یادت نره قلب قرمز برام بفرستی.